خلال نمیرسن. برای من جالب است که چگونه آهنگساز با آوازخوان کار میکنه. وطن یکتاست، یکتای من و توست. وطن امروز و فردای من و توست. وطن یکتاست، یکتای من و توست. وطن امروز و فردای من و توست. همین یک واژه صدرنگی بهار است. وطن امروز و فردای من و توست. همین یک واژه صدرنگی بهار است. وطن امروز و فردای من و توست. وطن امروز بخشش دارتی نمیده زورشی و سخن یادم برامد. درود به شما، درود به بیننده عزیز. ما در دایره یک لایحه نو میخوایم که از فعالیت و کار و پیکار هنرمندی شایسته تاجیکستان نگینه امانخولا برای شما یک لایحه نو رو پیشنهاد کنیم و در این لایحه شما حتما با پهلوهای مختلف زندگی نگینه امانخولا آگاهی پیدا میکنید. درود به شما، درود به شما تابش لالی. خب در یک حالت خیلی خوب شما را دریافتم در حالت کاری و تابش لالی نیست چندین آهنگ‌های نگینه امانخولا را آماده کردن. از جمله در آغوش تو میمیرم، مشهورترین سروده که سوزش، محبت مرده از جفا، وطنی که عینی بسیار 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 است. چند وطن، اطلس ببری دلبری تاجیک عجب است و یک چند زیاد است. یک البوم زیاد است. شمارش راحت است کار کردن با بله بله. همین گونه شما بسیار وام میخورید. یک وقتی که بله ما در یک بار دو بار وام میخوریم. تا جایی که میدونم آهنگساز آهنگ رو با مثلا آوازخوان میفروشد یا که میدهد دیگر خودش میدوند در اصل. نه اگه تو بیش از اون جمله بسته‌کار نیستم. این که از همین سرش که آهنگ من گرفتم با من کار میکنن تو در استودیو ثبت کردن. بله تا استودیو و تو اسبابای موسیقی چی باید باشه چی کار باید کنیم همش ما یک جای مصلحت میکنیم. نه کس بسیار خودشان آدمی حلیم و مهربان هستن که اونجا شبیه با کم ترک سخت گپ میزنن. اون قدر هنرش اولاست که مثلا با من میکوبم کمبودیش میکوبم افسوس که نیست. اون راحت از همراهش کار کردن. شما با همه آوازخوان همین کار رو میکنید؟ راستی این همون سبکی من است، همون مناسبت من نسبت همون ایجاد و هنرم است. میخواهم که بله همون نازکی‌هاش نازک‌ترین اون چیزی که شما میخواهید آوازخوان باید همون رو برآورده. زیاد هنرمنده هستن مثلا من 80% که همون آهنگ سرود در ذهنم میخواهم که سرودی هست هنرمندی است که با 20% دیگه زم میکنه دیگه نه زم. تشکر. اگر سالش رو مثلا دقیقاً خواهید از 2012 من خوب در یاد دارم. خوب در یاد دارم چون که پیش از در آغوش تو میمیرم یک سرودی دیگر نیز بود که شعرش از خانم که خانم به بهانی بود، سیمین به بهانی و یک بحثم شد اونجا بود سخنه بود که گر بوسه میخواهی بیا یک نه 220 بیرم اینطوری بود. بعد خوب نگینه خان ما کمتر ایوازش کردیم که خوب متنش فکر میکنم که تغییر میخواهد. ولتون تغییر داده؟ نه کی تغییر داد؟ با شاعران مراجعه. بله با فکر خانم مهرنیسا. خانم مهرنیسا چه سرود میشود که یادتون است متنش؟ گر دوست می‌داری مرا با من بمانی جان مرا، گر دوست می‌داری مرا با من بمانی جان مرا، خوش آمدی بر دیدنم، خوش آمدی بر دیدنم مهمان مرا، خوش آمدی بر دیدنم بنشین پی مهمان مرا، جانم فدا
بله بله 2012 مد فراموش میشود بسیار آهنگی جذاب و دشوارم بود اون دشوارم بود یک لحن هندویی هم داشت یک لحن هندی داشت یک وکالیز هندویی هم داشت من فکر کردم که میتواند که بسیار خوب این اولین آهنگی بود که شما بعد از این شروع کردیم 2008 ایجاد شد در آغوش تو میمیرم از یک مجموعه یافته بودم استاد میرزا حسینی بدلی پور با تخلص مهرورز می نویسد نزد من ماند تا 2013 چند نفری که پیشنهاد کردم راستی ترسیدم خواندن نشد چون که در آغوش تو میمیرم این یک همون شاه مصری نادر پور است گفتم کتابش این کم ترک سخناش بسیار خیلی سخنای با جسارت هم من راستی گپ نمیتونم جسارت رو ندارم بعد یک از با من فهموندن که این نه آغوشی که آغوشی چی است خب آغوش معمولی که میگوییم یک توصیف ادبی است که زیاد معنی من همین مصرع میتواند همه را مویل کنه در آغوش تو میمیرم در آغوش که از گرمی جان سوزی تنت سوزم در آغوش که از لبهای نرمت با دهانوشم در آغوش تو که با رغم خزان ها سبز و گل پوشم در آغوش که از احساس لرزش های رویایش مدهوشم در آغوش که بار زندگی میافتد از دوشم در آغوش که میگردد همه دنیا فراموشم در آغوش که جای داد و فریاد است خاموشم مرا این دم چه دولت هست که با تو اما خوشم در آغوش تو میمیرم شاهکار است واقعا شاهکار است چون کم سرودهایی هستند که اینقدر عمیق و قلب مردم جا میگیرند من شخصا نیست همینطور می‌سوزم در بین همون زیاد سرودهای لیریکی و عاشقانه‌ای که ایجاد کردم جایگاه این سرود تماما دیگر است اما زیاد میگویم که در ایجادیات نگینه بانو این سرود یک تحقیقات یک خلاف کرد ما نه تنها در مثلا ایجادیات نگینه اما خوب گفتم مثلا خاصه در صنعت استرادای تاجیک در سبکی سرودهای لیریکی این یک گردشی نو بود با این سبک با این مضمون با این رویه تا این وقت من سرودی تأثیر بخش اینقدر شیرین رو نشنیده بودم و ببینید که بعضی سرودها جاویدانه هم هستند که از زمره همین گونه سرودها خب خوکسارو میکنن دیگه نه اما یک سال نگذشته همین سرود جایزه داری جایزه جیلا 2014 شده کار ایجادی با نگینه خون راستی برای من یک راحت است اونیورسال بودن همین نگینه خون یک همین اصطلاح هست آوازخوان اونیورسالی ببینید
در همین صنعتی بدون بیرون از جمهوری بها نمیتیم، فقط در همین دایره صنعت استرادی هنری تاجیکستان حالان که الکه این سرحد را عبور کرد با هنرش. از 4 منطقه دیار عزیز سرود میخونند، مقام میخوند، مکتب زرافشان را میخوند، مکتب ختلان را میخوند، مکتب بدخشان را خونده است. سرودهای خوب افغانی، ایرانی، به زبان روسی خواندنش را دیدم. من شاید هستم بودلر خونزاده یک سرود دارن. بله یادم است. ببینه انا این بهاره خوب که نه هنرمند، نه هر یک هنرمند راستی دارای همین خصلت هایی است که آزاد تواند موسیقی دلخواه منطقه رو بله با آسانی مثلا همین بله میتواند، یعنی که مو ملکه سرایندگیش دست میدهد که نازکترین همون این بسیار دشوار ما است. وقتی که هنرمند در یک پیراهه در یک چارچوبه هنروری میکند، از اون چارچوبه بیرون شدن، از اون مکتب از اون سبک بیرون شدن بسیار دشوار است. تشکر زیاد. بخیر خسته نباشید و ما در این لایحه میخواهیم که در چند بخش زندگی شما رو همراهی کنیم. پگاه سفر داریم به ناحیه جلال‌الدین بلخی. خوب. یک کنسرت داریم در استادیوم. اگر خواهش مایل داشته باشید مرحمت میتونید اجازه میدید که با شما رویم. بله چرا؟ خیلی جالب میشه و حتما که فردا بله فردا و میخوریم، حتما صحبت های جالب در راه خواهیم داشت. در شما برای سلام، شما خوبید؟ با باوری نشینم بخیر. مرحمت. امروز یک هنر دیگری شما رو میبینیم، رانندگی. البته معلوم است که یک راننده حرفه‌ای هستید از همون بستن تسمه. اگر مخفی نباشد حجت رانندگی را کدام سال گرفتید؟ حجت رانندگی در فکرم سال 2010 یا 9 یا 10. من در خاطر دارم که حامله‌دار بودم، بیکار بودم، بعد رفتم همون حجت سپردم، خواندم، بعد گرفتم. چون ما نزدیکتر با کارهای ایجادی شما اومد، با زندگی پس پردگی شما آشنا میشویم، بیشتر مردم گمان میکنن که مثلا آوازخوان‌ها و هنرمندان یک زندگی پر از رفاه، خرسندی و شاد دارن، ولی من حس میکنم این گونه نیست. خیلی است که یگان کار دنیا به آسانی نیست. همه چی یک مشکلی دارد، یک پشت خودش یک با سختی ها دارد. لیکن اگر همین کسبت دوست داری، وقتی که همین هنرت دوست میداری، کسبت دوست میداری، در نظرت نمیتواد سختی ها. من شما میگم که ما شب و روز در راه هستیم. واقعا بله، من بسیار خسته میشم. مادرم میگه که تو چه خیلی قدر قوت داری که شبم در راه هستی، روزم در راه هستی، تو چه خیلی مانده نمیشوی. من آدمایی که در گرد اطراف من هستن و یا میبینن حیران میشن که چه خیلی من میتونم اینقدر قوا و انرژی از کجا هست. قدر میتونم گفته که وقتی که کس به دوست داری این چیزو در نظرت نمیتونه. چون یک هنرمند محبوب نمیتواند که زندگی آسوده داشته باشد. میشود که در جشن و مراسم و نوروز، جشن‌های ملی کارم به حد بسیار می شود. در یک روز مثلا در چند چوره بله، از باید سحر قرغان تپه برآمد کنم، ساعت 12 بروم دیگر ناحیه، با ساعت 2 بروم با دیگر ناحیه، با بالاخره با ساعت 5 باز در شهر. این خیلی در چیز آسان است، در نگاه اول آسان است، که بسیار دشوار است قدر راه رفتن آمدن. از این خاطر مثلا من سلامتی خودم رو قدر اهمیت داده نمیتونم. اصلا در جوانی خانه شما کدام نمودی کتاب ها هست؟ کتاب ها؟ اول کتاب تاجیکان است، بعد دیگر از کلاسیک ها است، رودکی، فردوسی، غزلیات بیشتر. چون کاری ما همین است، با نظم هست بیشتر، با شعر زیاد سر کار میکنیم. اینا هستن. بعد
یک چند فیلسوفای برجسته دنیا. فلسفه کدومی از فیلسوفان برای شما بیشتر پسند است؟ با من یک چند کتابی دارم که در اما وقتی که در کار بودن در حیات من آمدن حیات من دیگر کردن. خوب. کتابی زیگموند فرید، کتابی لویزا خی، وقت که اونقدر زیاد نیست. کدام روز بیشتر کتاب میخونید؟ کتاب‌های اودیویی بسیار گوش میکنیم. در ماشین، بله در ماشین، در تلفن همیشه هست. کتاب‌های صوتی. من وقتی راستیگه وقتی که از یک جا به یک جا میروم، از سحر بیدار میشم تا به کار برآمدن و این چیزا وقت ما بیهوده نمیگذارم. یک چیز البته گوش میکنم، یک چیز به خود میگیرم. بعضی از هنرمندان گمان دارند که اگر ما متن‌های مثلا از کلاسیک‌ها استفاده بریم شنونده زمان معاصر گوش نمیکنند. فکر میکنم از همین ذوق هنرمند بسیار چیز وابستگی دارد، هم در موسیقی هم در شعر و سخن. و بعد نه اونی که مردم چی میخواهد گوش کردن، اونی که تو چی میخواهی به مردم برسونی، این به فکرم مهمتر است. بعد اول که من در یک چند سرود استرادی من غزل است. بله یک چند غزل‌های کلاسیکی هستن. اول همون آهنگسازا هم بسیار چی کردن که نمیشود خیلی سرودای استرادی به غزل موندن و من همین یک دو پوچه در یک روزه گفتم نمیشود. چرا ما فقط همین سخنای دیگر همین کسی چیزی میگه همونا وای کنیم؟ نه، ما باید از خودمون وای کنیم که بعد یا شعرهای غزلای کلاسیک‌ها اینا جاویدانن، هزارو سال هم گذرد که اینو میمونن. اگر با به زبان هنرمند اگر این چیزو وقتی که سرود میشود، بله سرود شود، این با عمرش باز زیادتر میشود. چرا نه؟ شما میدونید وقتی که همین سن و سال که بالاتر میشود، بله بالاتر میشود، یعنی تو چند تو بزرگتر میشوی، عقلانی فکرانی بزرگ میشوی، دیگرگونه تو بله تو محتاج همین خیل کتابا میشوی، کتاب گفته ها میکوی، خودت میکوی. هر کس مثلا زندگیش نه اون طوری که خودش میخواهد و اون طوری که همین زندگی که جای میبرد هم خیلی است. بسیار آدمان هم خیلی زندگی میکنن. نه که من که بسیار کنجکاو بودم در این مسئله، یک چند سال پیش همین کتاب بسیار مطالعه میکردم، خواندم، یک چند چیزای فهمیدم برای خود. من فکرانیم دیگر شد، عقیده هم در زندگی دیگر شد، ارزش‌ها دیگر شدن. اما من که خیلی دیگر شدم. برای من یک دستاورد بسیار بزرگ بود که من به سوال‌هایی که همیشه داشتم در بینه سر خود جواب یافتم. فیلم می‌بینید؟ فیلم هم زیاد می‌بینم، لیکن در آخر وقتا نمیدونم برای چی فیلم نمیتونم بسیار دیدم. من هر سحر که بیدار میشم اول چشمم نکشوده من با شکرگویی روزم سر میکنم. بله من شکر میکنم برای عادی ترین چیزا، برای که من امروز بیدار شدم، صحت سلامت میبینم، افتابا میبینم. بله پدر و مادرم، فرزندکم، اهل خانواده من همه صحت سلامت، این یک بختی بلند است. بله آخر وقتا بسیارتر میخوام سرودو باشن که شاد باشن، روحیت انسان چی بردارد. بله خب سرود هم باید وظیفش همین گونه باشه. بله همین خلاص. مردم در روزای شادیش بیشتر سرود هست سرودایی که مثلا از مردم دردش تازه میکند، اینش هم خوب است. ما یک عنوان ندارم، نه که همین وقت آخر راستیگه میخوام که بس کنم سرودای شکایتی خوانده، نه فقط سرودای روحیت شاد میکردگی، فقط سرودایی که انسان با یک گرم میکند. بله بسیارتر پوزیتیو باید باشد. بله
ҳамин тавр то ба ноҳияи ҷалолиддини балхӣ суҳбати гарму самимӣ доштем. дар ин ҷо нигинаро бештар аз 6000 нафар интизор буданд ва бо дасту дили боз истиқбол гирифтанд. мо ҳам бо шавқу ҳаяҷон таронаҳои ҷаззоби нигина Амонқулованро шунидем ва бо мардум якҷо хурсандӣ намудем. дар пешаи шоистаи Тоҷикистон нигина Амонқулова истиқбол мегирем. عاشقم از بحر سودای چنین جان میدهم. السلام علیکم. شده چنده که ز سودای تو غمگینم دلبر شیرینم غنچه باغ دل شاخه نسرینم دلبر شیرینم شده چنده که ز سودای تو غمگینم دلبر شیرینم غنچه باغ دل شاخه نسرینم دلبر شیرینم. بسیار عالی بود. بسیار قدر مردم به انرژی میدید. از اینکه اطراف میدان قدم زدید محض با اون کفشای بلند خسته نشدید؟ نه خسته نشدم، برعکس یک قوت دیگر گرفتم. اینقدر آدم اینقدر انرژی. خوش اومدید. سلامت باشید. اینجا و قدر صحبت نتونستیم خوب بله، انجام بله. بدیم. چون بسیار شلوغ است. خونه ما میبرید به حضور هم صحبت میکنیم هم ثبت میکنیم. حتما. سلامت باشید برای کار. سلام. سلام. شما خوبید؟ تشکر، شما خوب هستید؟ ما امروز مهمون شماییم. بیایید، خوش آمدید. این برای شما است. تشکر. تحفه. تحفه. نمیگیم چی تحفه است ولی در جریان برنامه حتما خواهید فهمید. تشکر. خوراکپزی، بله. و خوراکپزی مشغوله. همه سبزیجات و همه چیز هست، کدو، شلغم، سبزی همه چی هست. در خانه ما بسیار دوست می‌دارن. غذاهایی که از طبیعت گرفته شده است. بله، این همش از ویتامین است. لبلبو است، کارتوشک است. حتی جواری هم هست. بله، جواری هم هست. خوب. خلاص یک غذایی که خودتون دوست می‌دارید. بله، من بسیار پختن دوست می‌دارم. بعد فرزندان هم بسیار عادت کرده هستن که در خانه غذا خوردن، در خانه غذا پختن مزه‌اش دیگر است. بله. من که یک دختر بودم در خانه 4 پسر داشتم، 4 بچه داشتیم. 4 بچه داشتیم. من زودتر یاد گرفتم چون همه اینا نهاری باید تیار میکردم. از مکتب که میامدم با یک چیزی باید میپختم که باید استعمال میکردم. فکر میکنم از همین صنف 2 از صنف 2 3 علاقه خیلی بر همه کار خونه میکردم. بله. وقتی غذا پختن چیزی زمزمه میکنید خود به خود؟ بله، یک تگی نفس یک چیز باید یک چیز باید باشه. این عادت همیشه من وقتی خورد بودم دخترچه مدرسه تعطیلی تابستونه میبرامدیم. روزش که خیلی خانه با من بیکار از همین سحر یک جورو میگرفتم روی حقلی فقط زمزمه بعد مادرم فقط میگفت بگونیم میامد در دلش میزد از سحر همین خسته نمیشه. بله تو بس میکنی یکم چون بسیار وقتا بسیار شوقی سرودخوانی زیاد بود. شما چای گرفتن گرفت برایش ممنونم. یکم شیرینی یکم چی دیگه نه لازم نیست. شما با خونتون بسیار مهمون دعوت. بله من دوست می‌دارم مهمون خودتون کردن. بله
ما هم امروز به همون مهمان‌های شما شامل شدیم. خوش آمدید. با بیایید. امروز با این چشم. عموما من یک انسانی هستم که همین فضای خانه، درون خانه برای من بسیار مهم است. چون از خانه یک نیرو میگیری وقتی که تو آدمی سرکار هستی، در کوچه بسیار میگردی. برای یک جای باید داشته باشی که از اونجا با یک نیرو گیری. یک وقتی خاص دارم برای خودم، وقتی که همه کودک بسیار میکنم. یک وقت برای خودم دارم که خودم نهاری میکنم، دیرتر نهاری میکنم، با فکر خودم جا به جا میکنم، با یک برنامه‌ریزی میکنم برای روز. برای انسان مهم است که خاصه برای ایجاد کار تنها باشه. بله بسیار مهم. اگر مخفی نباشد چیز هم زمان میکنید؟ صداتون خیلی پست. یک چند روز شد یک سرود گوش کردم، یک حافظ ایرانی راستی نامش در خاطر ندارم، لیکن بسیار یک سرود عجیب. فقط همین سحر میخیزم همینا گوش میکنم، کجا از خانه میبرم، در خانه میدارم، همیشه در ماشینم هوای گوش میکنم. دل از من دلبری از توست. یک هنرمند دل از من دلبری از توست، سر از من سروری از توست. قدر دارم نیست. بله زیبا است. سلامت باش. سرود بسیار سابق است، لیکن همین هر تیرماه که میشه همین سرود به خاطرم میرسه. برا محبت تو کشت منم اسیر آن نگاه، مگو سخن درشت، مگو که عاشق گناه. پس از 1000 ساله ها تو را چو دور بکافتم، چو عشق خود بیافتم و سوی تو شتافتم. برا محبت تو کشت منم اسیر آن نگاه، مگو سخن درشت، مگو که عاشق گناه. به خیلی سرود شما من خیلی دوست می‌دارم. ولی منم میگم که یگان وقت اونجا میرویم بعد پیشم دفتر میبینم اپی دیگه ما همین خم مخلص شما مشبه از کودکی دست ما میگم چند ساله ما همین خم کلام ساستم دخترای کلام بچه‌های کلام میگم دیگه من از خورسالی شما واقعا ما از خورسالی شما رو میشه کردیم. برای شما جالب نبود که ما همراه خود تحفه آوردیم؟ بله میبینه. بیایید. بفرمایید از شماست. تشکر. باز میکنید؟ خوشم مرحمت. خب منم کمک میکنم. با تشکر. با عنوانی که تشکر زیاد. پیش از دست پیشوی میروید. تشکر زیاد. رحمت من نداشتم این رسم. تشکر زیاد. یک عنوانی ارزنده بود، همون زحمت‌هایی که سال‌های طولانی داشته. خب نتیجه‌اش همین است. رحمت تشکر زیاد. شما برای پیشرفت برای من افتخار. تشکر زیاد. در تمام جشن و چهاربینی‌های سطحی بالا پرونده کنید. حتما که اینم در یک گوشه خانه شما. بله البته. بله. این برای تاریخی زندگی شما، زندگی من، تاریخ هنری من، اینا فرزندان و نبیره ها همون روزا که اومد بله میبینم. پیشوای معظم ملت بغیر از اون که به همه سمت‌های اجتماعی و اقتصادی و همه ساحه ها بسیار سهمگذار هستند، سببگار هستند، باز در همین سمت فرهنگ، هنرمندا بسیار یک توجه خاصه دارند، ولی بسیار خیلی که میگن موسیقی شناس هم هستند. محض با دستگیری
پیشوای معظم ملت ما امی خیلی هنرمند شدیم که امروز همه خرد و کلان و همه ما را میشناسند. من بسیار افتخارمند از آن هستم که من در این تاجیکستان عزیز به دنیا آمدم، در چنین عائله به دنیا آمدم، با چنین پدر و مادر خدا به من نصیب گرداند. در همین قدر دولتی در همین قدر دولت تنج و آرام و آباد زندگی عمر به سر میبرم، فعالیت میکنم. برای من این یک نعمتی بی‌بهاست. عنوان گرفتم در مراسم و در توی معرکه ها هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان میگید. راستیگه بسیار در گوشم میفورد. امیگه پیشتر قدر نمیفهمیدم دیگه، حاضر بسیار هم یک چی میشم. بله خرسندم میشم، یک افتخارم میکنم همون وقت. بله شکر. فکر میکنم دیگر این عنوان یک مسئولیتی گرانتر رو بدش. بله بسیار مسئولیتی گرانتر است. خب سفرهای هنری که از تاجیکستان بیرون میروید، خاصه اون روزهای فرهنگی که جمهوری تاجیکستان در کشورهای دیگر میکنند، چگونه سفرها هست؟ از اما سالی که من به کار اومدم در انسمبل دریا، از 2007 سال من به کار اومدم، تابستان 2007. از همین 2008 سال فقط ما سفر می رفتیم، چون انسمبل ما انسمبل دولتی بود. به همه سفرهایی که روزهای فرهنگی تاجیکستان در دیگر دولت ها می شد زیادترش می رفتیم. از همون جا که من دنیای دیدم، دیگر دولت های دیدم، زیباگی و به آرزوهای خودم رسیدم. راستیگه همش از همین شرافتی همین اونایی که من در همین انسمبل دریا کار میکردم، در کنسرت حکومتی بودم و به من نصیب گردید این روزا. در خارج از تاجیکستان بسیار به صنعت و به رقص و به هنر عموما یک توجه خاصه دارن. هر وقت ما کنسرت میرویم، کنسرت های کلان در تالارهای بسیار کلان برپا می شود، با یک تاثیرات و با یک احساسات می روند. همشون بعد از کنسرت با پیش ما می بیان، با ما رسم می گیرن، با ما می گوین که بسیار سروداتون زیبا بود. من زیاده از اگر خطا نکنم 10 سرود بخشیده به وطن تاجیکستان دیار عزیزم، 10 سرود زیادتر دارم. چون من عاشق وطن هستم، برای من بسیار مهم است، افتخار است، مهم است. تشکر زیاد که این چند روز، این چند لحظه های حیات خود رو برای ما بخشیدید، ما گذراندید و ما از پهلوهای مهم حیات شما واقف گشتیم و احسنت که همین گونه یک زنی حلیم و مهربان و آوازخوان موفق و شناخته در کشور هستید و هزارها دل و هزارها مردم رو شاد میکنید. سپاس. تشکر از شما و از تلویزیون سفینه که وقتتان در این نداشته آمدید به کلبه ما. با کارهای جدید شما موفقیت آرزو داریم. تشکر.